موتر به سادگی و به راحتی بتونه عبور کنه، هیچ جایش مشکل برای مردم و حاضرین محترم ما باقی نماند. جور سلامت باشید. تشکر. اینجور درصد همکاری خوب از طرف کربلای او بشکتا مایل به کمک خدای را اینجا اعلان میشه ان شاء الله. 3000 افغانی فرستاده. ان شاء الله شما برای موفقیت و سلامتیش یک صلوات ختم کنید. اللهم صل علی محمد و آل رسول حسانی یک دنیا سپاس. ما دمو روز را روزی دارم که از جاگوری حرکت کنیم با امید خدا تا روزگان خاص را دیگه تمام سرنشینا در یک سربلگی هم تا نشنن و همه به همت شما درود بگن و یک روز خداشونه که از اینجا ما تریلر پربار رو بینگنیم که به کجا مرن به طرف روزگان مرن. تشریف آوری یکایک شما بزرگان، علما، اساتید بزرگوار، فعالین جامعه مدنی، رسانه ها، محاسن سفیدان، جوانان و همه اقشار مختلف مردم که در این روز مهم جلسه افتتاحیه سرک نوکار گولایی گودری در این مکان و هوای سرد تشریف آورده این قدم رنجع کرده این خداوند تبارک و تعالی به همگان جزای خیر عنایت فرماید. درود و سلام خدمت همه مردم شرافتمند افغانستان، علل خصوص مردم ولسوالی جمهوری. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم. مردم خوب جاگوری، مردم با درک و با احساس سرزمین ما. دوستا ما زمین مسیر زیاد می رفتیم ارزگان، باور کنیم که از زمین وقتی که از زمین تلگیر شدیم خیلی وقتی نشدیم که جانور ما از روبروی ما بودن نیست. از بس سرک تنگ بود و خیلی وقتا شده بود که موی بسر آدم باز میشد به خاطر از اینکه از بس سرک خراب بود. امروز که ما از سرک نو آمدیم واقعا که با همت جمع شما درود فرستادیم و به خیلی سلام فرستادیم که اینه بخیر دیگر کم کمک سرک هموار شده برن و باید هم هموار شدن. سرک را آدم میدید به اخبارتون کشور بزرگ که بنام بدن اعضای خلق و اعضای وجود تحمیل باشد. خدای نفسان در خلق بریدگی اون زمان استی بودم شد زندگی از بین برد. اگر میخواییم که قریجات اون طرفی که شلوغ باشه، رونق باشه، خیر باشه، برکت باشه، توسعه پیدا کنه، انکشاف پیدا کنه، این توسعه و انکشاف نه مثل آبواری از زیر زمین میجوشه و نه بارانواری از آسمان میبره، بلکه فقط از مجراهای سرک خیر و برکت و سیری و تغییر در دسترخوان مردم، خیر و برکت در خانواده های مردم از طریق و مجموعه سرک که اونجا مرد. لذا یک تشکر از عزیزایی که کمک کردن. یک خواهر ما برای شما سلام فرستادن و یک مقدار کمک روان کردن. نام مبارک ایشان هم در جمله
کمک کننده این پروژه خیر درد شود. خواهر ما مدینه محمدی که قبلا در پروژه مختلف کمک های خیر داشتند، برای از این پروژه هم مبلغ 23,000 افغانی فرستاده. انشاءالله شما برای موفقیت و سلامتیش یک صلوات ختم کنید. سپاس. ما دمو روز را روزه دارم که از جاغوری حرکت کنیم با امید خدا تا روزگان خاص را دیگه تمام سرنشینا در یک سربلگی هم تا نشنن و همه به همت شما درود بگن و یک روز خداشونه که از اینجا ما تریلر پردار رو بینگنیم که به کجا مرن؟ به طرف روزگان مرن و از روزگان به امید خدا محموله ها بیاید، میوجات مختلف از اونا به بازارهای جاغوری و غزنی به فروش برسه. آباد باشید. تشکر. شان نبینید فقط ساحاتی کار میشه و ساحاتی که مردم در آینده به خیر آسایش میبینند از اونجا باید ببینید. خب به هر صورت دوستان و بینندگان عزیز، ما قبلا این منطقه نقشه شد. ما در این قسمت از تمام عمومی مردمی که تقریبا شاید بالاتر از 10 قریه باشد خواهش است که این راه بسیار خرابی دارد. خرابی های از دورایی سیابوچاش رو تا چلباختوار وجود دارد. تنها شما به کوتل یا گردون جزئی اکتفا نکنید. ما در چهارپوشه مشکل داریم، در منطقه باریلا مشکل داریم، در قسمت مکتب جزئی مشکل است، از این بالاتر بیشی زیاد مشکل است و کوشش ما است از تمام مردم خوبی منطقه و خیرین که امیر رقمی که استاد امینی گفتن دست به دست هم بتن، اما اتحاد و وحدت خود حفظ بکنن. این سرک از اول تا آخر مشکلات های فراوانی داره، چون یک سرک کوتاه بر یک قریه و یک عاقل نیست. این سرک تا ارزگان ادامه داره. ما خوشحالیم که این سال همینقدر کار شد. پلی که در منطقه سیازمین اونجا جور شد، امیر رقم بخیر. منطقه قلا بسیار مشکل حل شد. انشالله در آینده باید منطقه زوانو و منطقه داخل سیازمین کدری شکل این طرفتر اکثر ساعت این مشکل دارد و شما میبینید که ما با واقعیتش افتخار میکنیم با تمام خیرین جوابی خود افغانستان خود. ما تقریبا 4 ماه باید سرک انگوری سنگ ماشه رو شروع کردیم. روزانه 2 بیل کار میکنه، تقریبا 4-5 موتر خوب میاره و ما با واقعیتشی را ما افتخارانه میگیم که مردم آورده و جوینه و قسمت های زیادی که در مسیر را قرار دارن ما بالاتر از شاید از 3-4 هزار درخت رو زدیم. سرک به 8 متر عرض وسعت پیدا کرده و امی برادرای آورده ما، اختیارون ما، داله و انبلا و قادی هر کدامش هفتوار 2 لک 3 لک نفر هم کمک میکنه. تا نوز 70 نفر تنها از آورده و جای سلطان به این سرک کمک کرده. 44 نفر از برادرای دلنه و اختیارون ما کمک کرده. تقریبا 15-20 نفر از داله و طرفای قادی، مردمای رودکور، مردمای انگوری، حتی از بامیان کمک شدن، ساحات مختلف کمک شدن. در واقع این سرک بسیار عمده است که بین سنگ ماشه از مسیر سنگشانده طرف انگوری کشیده میشه. ما تشکر میکنم از تمام خیرین، خصوصا برادرای چکهی سهم گرفتن و خصوصا برادر خوب ما حبیب الله حسینی که تقریبا 8-8.5 قطعه سیمید در پول سیازمین کمک کرد. علی بابایی که یک مشکلی کلان در قلا بوده، میشه مردم زمستان هم از ملخشیر از بلیز و تابستان هم و این روز خوش شده که کار کنیم همیشه این ملک آباد میشه، که کار کنیم وطن جور میشه، که کار کنیم زحمت بکشیم حتما مردم مشکلش خلاص میشه. سرک تقریبا ما فکر میکنیم بعد از آب امروز چیزی بسیار با ارزش شده که تمام مردم در این سهیم هستند. مرده و زنده ما در این سرک وابسته است. بیایید که این سرک را اصلاح کنیم. این سرک شما در واقع سرک چلباختوار هیچ کار نشده، بسیار کم در اینجا کار صورت گرفته. ان شاء الله تعالی پلان‌های بعدی شما از این سمت بالام باید باشد، از این سمت پایان هم باشد.
دیگه امیدواریم که این سرک خوب جور شود که دیگه کس در منطقه سرزمین یک مطلب منشر شود با روی ساعتها مردم استفاده نشود. این رقم در دوارو در دوارو جور سلامت باشید دوستای عزیز. استاد اخلاصی عزیز که شما خبر هستید یکی از خوبی های مردم خوبی ما با تو سرگونام گفتنیایی داره، دیگه کمکایی از بعضی دوستان داره که خدمت تمام دوستان خود گفتن و استاد اخلاصی کس است که همیشه همراه ما در نقطه افغانستان نه در دیجاوری یک جا بوده، در بدخشان و در بامیان و در بغلان و در دایکندی و در منطقه جیزاب و زابل و ساحات مختلف افغانستان. تشکر میکنم تمام خیرین خوبی خود، خصوصا دوستایی که تا این دم حمایت کردن. بعد از این صدقه اگر شما اگر رایی کنید اما بخیر اساس ما سرک که یگانه خرابترین سرک در جمهوری همین سرک ما همیشه اعلام کردیم اصلا این بخیر باید همین رقم جور شود که دیگه هیچ جایش مردم مشکل نبینه. جور سلامت باشید و راحتی بتونه عبور کنه، هیچ جایش مشکل برای مردم و حاضرین محترم ما باقی نماند. جور سلامت باشید. تشکر اینجور درصد همکاری تو از طرف کربلای خالق‌آباد گیروی گزیکی مبلغ 5000 کلدار برای پروژه بعدی کمک شده است. صلواتی برای امواتشان مرحمت فرمایید. بر محمد و آل محمد صلوات. تشکر از همه کمک کنندگان عزیزان که کمک کرده این راست این پروژه. از برادر عزیز شکرالله جان بابایی برادرزاده علی بابایی خواهشمند تشریف بیارن نوار قطع کنن. شکرالله جان بابایی راه میسازد، مکتب میسازد، پل میسازد. خداوند ان شاء الله خیر دنیا و آخرت بده. ختم آخری کار محمد و آل محمد صلوات. چی سلام؟ بسم الله الرحمن الرحیم. خداوند کسانی که در این پروژه خیر سهم گرفته و در آینده سهم میگیرد و انجینر صاحب نجیب و دوستانی که در این سرک تلاش کردن خداوند برش توفیق بیده و بر مال داراییش برکت بیفزاید. به ختم صلوات. از طرف چمنشای سلطانی برای پروژه بعدی 500 افغانی و از طرف ایساخان ابراهیمی برای پروژه بعدی 500 افغانی. محمد و آل بیت محمد و آل محمد صلوات. چی که میگه؟ صلوات بر شیخ خیرین. او بشکتا مایل به کمک خدای را اینجا اعلان میشه ان شاء الله.